ها؟ این احمقات تا این اندازه را نمیفهمیدن که به اثبات صفات تعدد نمیه. خو لیکن بجای از اینکه یا بگویند که ما عقیده توحید الله را داریم، الله را یگانه میشماریم، صفات الله را چی کرد؟ نفی کرد، یا را معطله میگه. دوم قسم مردم گفت نه صفات به الله ثابت است، خو لیکن به مثل صفت ما واره، نعوذ بالله. الله سمیع است، مثل ما واره گوش داره. الله بیننده است، مثل ما واره چی داره؟ یا را به نام مشبهه یاد میکنه. چی میگه؟ در شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله علمبردار عقیده اهل سنت والجماعت بعد از مردنی عقیده در قرن هفتم و هشتم، شخصیتی که یقینا منهج سلف پس احیا و زنده کرد، مبارزه کرد در مقابل عظیم امید تهمت میلگانه. حتی علمای خیلی بزرگ خطا شده. صرف یک نفر ابن بطوطه، شخصی که جغرافیای دنیا را گشت و گذار میکرد، یک قصه گوی آدم بود، نقل قول از چی شیخ الاسلام کرده که در مسجد دمشق نشسته بود، گفت که الله استوا سر عرش کرده، مسلمه واره که ما در سر منبر هستم، نعوذ بالله. در یک کتاب از او دیده نمیشه. حالی کتابا در رد اینمی تهمت نوشته شده، الحمدلله ثابت کرده. کل کتابای شیخ الاسلام قائل به است که استوا علی العرش ثابت است، لیکن کیفیت معلوم نیست. این عقیده اهل سنت والجماعت است. خو لیکن این فرقه مشبهه صفات الله را مشابه مخلوق میسازه. دو سوم قسم صفت یارا مؤولین میگه. زمانی که ببینه کی صفت برای الله است، مثلا اینجا بگیم که رحمان است، رحمان خلقت قلبی را میگه، قلب خود در جسم میباشه، چیزی که قلب و جسم داشته باشه او خو مرکب شد، او مرکب خو محتاج است به اجزای خود، او محتاج خو الله شده نمیتونه. خیر چی کنیم؟ میگه تاویل میکنیم. اینجا چی میگه؟ اگرچه معنای رحمت خلقت قلبی است، خو اینجا مراد از پیشش نتیجه و چیست؟ انجامش است. انجام رقت قلبی چی است؟ تفضل احسان. از این خاطر الرحمن میگه احسان کننده است. در عام کتابای اهل سنت والجماعت، در کتابای عقاید این موضوع را ذکر کرده، حالا که عقیده سلف نیست، عقیده صحابه نیست. این فرقه را به نام مؤوله یاد میکنه. ید به نام چی میگیره؟ قدرت و نعمت میگیره. استوا را به نام چی یاد میکنه؟ تسلط و قصد میگیره. حالا که طور نیست. نه خو بعضی کسا میگه که بله صفت به الله ثابت است و کیفیتش معلوم است، که بینمی قسم بینمی وضعیت ایرا مکیفه میگه. اهل سنت والجماعت عقیدهش، عقیده سلف، عقیده صحابه کرام کدام است؟ صفات الله برای الله ثابت است. چه رقم ثابت است؟ امو رقم که لایق شان کیست؟ ما کیفیتش بیان کرده. الله برای الله دست ثابت است. چه رقم دست؟ دستی ما واره به الله معلوم است. امو رقم که لایق شان کیست؟ به الله وجه ثابت است، به الله استوا ثابت است. خود چی رقم کیفیتش نمیدانیم. کیفیت است. از امو خاطر امام مالک رحمت الله علیه را که سوال کردن که استوا ثابت است یا نه، بله گفت استوا ثابت است، معنایش معلوم است. عرش هم ثابت است، معنایش معلوم است. اما کیفیت چی است؟ مالی سوال نمیتونیم. او سوال از کیفیت بدعت است که به کدام کیفیت الله استوا کردن. نه، امو رقم که لایق شان کیست؟ مخلوق و خالق با هم مقایسه شده نمیتونه. چرا نمیتونه؟ وقتی که یک انسان یک کمی علم داره، یک کمی علم، ما از علم از او معلوم کرده نمیتونیم که چه حد علمی ازی است. ما خودی ما درک کرده نمیتونیم، در حالی که انسان قطعی تو زندگی کرده، دمی دنیا است و علم همیشه کسب کرده، بری تو اندازه علمی از او معلوم نمیشه. او ذاتی که کلی کائنات پیدا کرده و کلی کائنات راهنمایی کرده، علم از او را کسی احاطه کرده میتونه؟ کیفیتش کسی احاطه کرده میتونه؟ کلا قطعا نه. از او خاطر اینجا الرحمن مهربان ذات است، الرحیم مهربان ذات است. امو رقم که لایق شان کیسته؟ الله تبارک و تعالی است. رحمان و رحیم اردو از رحمت مشتق شده. فرق در بین چیسته؟ در بین اردویش مفسرین مختلف نظریات داره. رحمان متعلق دنیا، رحیم متعلق چی؟ مهربان در دنیا است بالای کل مخلوقات. رحیم چی است؟ مهربان در آخرت است، خود تنها برای مؤمنا. از امو خاطر یا میگه که رحمان لفظش خاص است، معنایش عام است. لفظش خاص است، غیر از الله بالای کسی دیگه اطلاق نمیشه. از امو خاطر کسی که نامش عبدالرحمن است، مردم برش الرحمن صدا نکنه، رحمان صدا نکنه، باید امرای چی صدا کنه؟ عبدالرحمن. او تنها رحمان صدا نکنه. چرا که صفت خاصی کیسته؟ الله تبارک و تعالی است. عبدالرحمن بابا را میشناسه؟
یک چی داره، کتاب داره نه، عبدالرحمن بابا د پشاور میشناسی؟ در رحمان ویل به آلتا در پیاد شی چی و دی آلتا مخبلت دی، یک کتاب داره. او بیچاره علم زیاد نداشت، خوب آدم بوده خو لیکن علم نداشت، از او خاطر در اشعار خود چی را استعمال کرده؟ بدون عبد کلمه چی را؟ رحمان استعمال کرده. حالان که کلمه رحمان بغیر از الله بالای کسی دیگه اطلاق. صفات الله دو قسم است، یکی او صفاتی است که مخصوص برای الله است، یکی او صفاتی است که بندم قط شریک است، البته در لفظ شریک است، در معنا و مقصد رحیم صفتی است که صفت الله واقع شده، صفت مخلوق الله است. پیغمبر علیه السلام هم بگه واقع شده بالمؤمنین رؤوف رحیم، لیکن این اشتراک لفظی است. اشتراکی چی است؟ لفظش مشترک است، معنایش چی است؟ بگه علایده علایده. چرا؟ رحم الله بی پایان است، بی غرض است، بی عوض است. اما رحم بنده بی عوض و بی غرض می باشه؟ نمی باشه. بالای کلگی می باشه؟ نه، بالای هر کس نمی باشه. از او خاطر اینجا اشتراک لفظی وجود داره، معنوی نه. اما یک قسم صفات الله است، او صفات مبالغه می باشه که غیر از الله بالای دیگه کس اطلاقش نمیشه. ستار، جبار، غفور، صحیح است؟ اینمی قسم این ناما همونطور مطلقاً بدون کلمه عبد بالای بنده اطلاق بگه نمیشه. خالق نمیگیم یک کسی را خالق، نه، عبد الخالق، عبد الرحمن، عبد الغفور، عبد الجبار، اینی طور عبد القهار، تنها قهار برش نمیگیم. چرا؟ این صفتای کیسته؟ مخصوص الله تبارک و تعالی است. آلی در اینجا یک رحمان رحیم اینی قدر فرق داره که رحمان در دنیا متعلق است، رحیم در آخرت. رحمان لفظش خاص، معنایش عام. رحیم لفظش عام، اطلاقش بالای الله و بالای انسانان میشه، اما معنایش چیست؟ خاص است که برای مؤمن است. بعضی فرق به این رقم میکنه که رحمان دهنده نعمتای بزرگ، رحیم دهنده نعمتای بگه کوچک. بعضی فرق میکنه، رحمان که مهربان است زیاد، یعنی مهربانیش زیاد است، او رحیم چی مانا؟ مهربانیش لازم است، یعنی حتما قطعی الله تبارک و تعالی است. بعضی رحمان اسم ذات و رحیم اسم فعل میگیره. الله ذاتش رحمان مهربان است، آیا رحمتش متعلق بنده ها میشه یا نمیشه؟ بله، رحیم هم است، رحمش متعلق بنده ها میشه. دو دیگه فرقش، بعضی میگن نه، رحمان اسم فعل است و رحیم اسم ذات است. ابن قیم رحمه الله رحمان اسم ذات، رحیم اسم فعل میگیره. رشید رضا رحمه الله مفسر تفسیر منار او میگه نه، رحمان اسم فعل است، رحیم اسم ذات است. چرا؟ به خاطری که رحمت لازم کرده قطع خود الله، رحمت قطع الله لازم است. او رحمان چی مانا؟ مهربان، او این مهربانی الله سر کل مخلوق عام شده، پس این صفت فعل گشته. اصلا تقریبا این قول قوی هم است. و دیگه کسی میگه که الرحمن کثیر النعمت، الرحیم عام که نعمتش خیلی فراگیر و عام باشه. این فرقا را مفسرین کرده، اما بهتر است که رحمان و رحیم هر دوش صفت الله است، صفت فعل و صفت ذات. یا اول صفت ذات دوم صفت فعل، یا اول صفت فعل دوم صفت ذات. یعنی ام رحمت لازمی الله است، کتب علی نفسه رحمه، سری ذات خود الله چی که لازم کرده؟ رحمته. و ام مهربانیش به کلگی عام است. آلی در اینجا یکی از جمله دلایل از اینکه کل حمدا و صفتا مخصوص الله است یا کل صفتای کمال مخصوص الله است، به خاطر که الله رحمان و رحیم است. رحمان و رحیم یک صورت تربیت الله است. الله کی تربیت میکنه کل مخلوقات خدا، الله رحمان است، از او خاطر تربیت در مخلوقات میآید. ما را مادر ما تربیت کرده، کی تربیت کرده؟ خب اگر الله تبارک و تعالی رحمت در قلب مادر و پدر نمینداخت، تربیت تو تکمیل میشد؟ نمیشد. چرا؟ مادر بیچاره که قطعی تو بیخواب است، تمام میوه ها را سری خود حرام کرده، میگه ای بچگک کو طفلم دل درد نشوه، شب 10 دفعه از خواب بیدار میشه و تمام مشکلات تو را حل میکنه. امی حوصله، امی رأفت، امی شفقت، امی مهربانی را کی داده؟ شو تا صبح بیخو کده. خب بازم تفلک که گریان میکنه، مادر جان بازم در رخساری از او بوسه میگه کورشم مرش میگه. بیچاره از خود گرفته نمیتونه، لیکن بازم شفقت سری طفل داره. خبر داری؟ در حدیث میاد پیغمبر علیه السلام میفرمه که الله از 100 جز رحمت خود 1 جز در دنیا روان کرده. چند؟ و 1 جز در بین کل مخلوقات چی کرده؟ بگه توزیع کرده او تقسیم کرده. 1 جزء
در کل مخلوقات توزیع کرده. حالی شما بگوی پیغمبر علیه السلام میگه که حتی اسب وقتی که سنب خود بالا میگیره که چوچه زیر لغت نشوه، امی هم از آثار رحمت کیست؟ الله. در یک موقع پیغمبر علیه السلام در جهاد روان است. کدام صحابی چوچه کدام پرنده را گرفته و پرنده لشکر صحابه که میره پرنده میپره دمی روی صحابه میشینه، باز که پیشتر میره باز دمی روی. پیغمبر فکر کرد گفتی کی دلی از پرنده را اوگار کرده؟ یک صحابی برش گفت که فلان صحابی چوچیش گرفته. الله الله گفت چوچیش پس بده برش. الله اکبر. پرنده است چقدر غمی چوچی خدا داره. در حقیقت چاپلوسی به چی میکردن؟ و لشکر میکرد که چوچی مرا بگذاره. بعد از او پیغمبر علیه السلام هر حرکتی پیغمبر به حکمت و مصلحت نمی باشه. از صحابه سوال کرد گفت چه فکر میکنی که پرنده چقدر مهربان بالای چی بود؟ همین چوچیش بود؟ گفت یا رسول الله بسیار مهربان بود. پیغمبر علیه السلام گفت بالله قسم الله سری بندگان خود از این پرنده کدام زیاد مهربان است. در یک موقع در جهاد زن دیدن که طفل خود محکم گرفته، همینطور در دوران انقلاب بمبارد که میشد کلی تانی را مشاهده کرده. مادرات طفلکی خود چی میکنه؟ خود در مرمی میده، طفل در بغل نگاه میکنه. تو کی بری طفلکی پسر پرستیش میکنه، خلی که نمی قدر شفقت داره. پیغمبر وقتی که وزن ندید به صحابه سوال کرد گفت چقدر مهربانی داره این مادر سری طفل؟ گفت خیلی زیاد داره یا رسول الله. گفت بالله قسم الله سری بندگان خود از این قدم مهربان است. الله اکبر. صفت رحمان مایوسی را مکمل گم میکنه. اگر یک بنده به میلیون دفعه گناه کرده از رحمت الله مایوس نشوه. الله مهربان ذات است به شرطی که عقیده صحیح داشته باشی. گوشتان آواز کنی که عقیده توحید نداشته باشی که کل عمر سر به سجده مانده باشی، به نزد الله مقبول است. ان الله لا یغفر ان یشرک به. الله بخشش نمیکنه که شرک امروش کرده شود بغیر توبه. انه من اشرک بالله فقد حرم علیه الجنه. الله سرش جنت حرام کرده. الله زیاد مهربان است. خود موضوع عقیده الله تبارک و تعالی قرآن که ورق میزنی به دلیل عقیده نیست، به خاطر که مردم عقیدهش صحیح شوه که در بدر نشوه. شما بگویی که دلسوزی سری مردم بکار است یا نیست؟ حج میکنن، زکات میدن، شو تا صبح تهجد میخونه بیچاره، در این روزای گرمی روزه میگیرن، اما عقیده چی را داره؟ قبول میشه این عمل به نزد الله؟ نه. بخیر میاد سوره بقره شرک به منزله آفت است که در باغ کل درختای میوه تا چی میکنه؟ میسوزان، از بین میبره. ما و شما چقدر دلسوز باید سر ملت خود داشته باشیم. ما از امو خاطر میگم که علمای ما آخر به الله چی جواب میگه؟ این امت بیچاره را به چشم سر میبینه. مقتدیش امروز نیست، کجا رفته؟ غزنی. چی کرده؟ مریض در غزنی برده. خب مریض در غزنی برده، غزنی جور میتونه؟ این جمعی موضوعم ثمره رحمان و رحیم چیست؟ براتان میگه و مولوی صاحبی طور نگو، ما که در این قبر آمدیم این رویداری الله است، این نازدانی الله است. ما از الله خیلی دور هستیم، بسیار گناه کردیم، الله ما را نمیپذیره. آمدیم این را واسطه میکنیم. صاحب قبر چی میکنیم؟ شما بگویی که الله زیاد مهربان است یا او صاحب قبر؟ ها؟ نه، او زیاد مهربان است. خودش میگه که مرا الله قبول نمیکنه. خیر وقتی که قبول نمیکنه به خاطر چی قبول نمیکنه؟ که خیلی زیاد گناهگار است. صاحب قبر چرا قبول میکنه شه؟ وجه قبول کردن او چرا میپذیره شه؟ بگوی برام. او چرا میپذیره شه؟ وجه شه بگوی. از این خاطر که او هم گناهگار است چی؟ وجه مشترک دارن اردویشان. باز بدبختا میخیزن نعوذ بالله، قیاس میکنه پاچایی الله را بالای پاچایی بنده. میگه سایکو در پاچا که میری اول کسی را میبینی، وقت میگیری، واسطه پیدا میکنی، باز اونجا میری. الله چی برای ما میگه در قرآن؟ فلا تضربوا لله برای الله مثال بیان نکنه. لیس کمثلی، به مثل الله چیزی نیست و هو السمیع البصیر است. تو پاچایی الله را این مخلوق بیچاره خو متاثر است. کسی که سفارش برش میکنه او خو قرار در ارگ رفتن نمیتونی، از او خاطر ضرورت داری که کسی را پیدا کنی که تو را ببره. او خو میترسه که حالی تو بمقتی خود نبری. الله میترسه از کسی؟ الله مستقیم میگه ادعونی استجب لکم.
الله کسی که گناه کرده، کسی که اسراف کرده، کسی که از حد تجاوز کرده، امور میگه کل بنی آدم خطاء، ده حدیث است، هر بنی آدم خطا میشه و خیر الخطائین بگه التوابون، کسایی که به الله رجوع میکنه. خود جناب اونجا که تو رفته که توی را وسیله میکنی، به کدام نیت وسیله میکنی؟ حتما عقیده داری که از الله که این سرم مهربانی و شفقت زیاد داره. آلی به صفت رحمان رحیم عقیده داره یا نداره؟ بگوی شما، بگوی دیگه. به صفت رحمان رحیم عقیده نداره، نفهمیده معنای رحمان رحیم بیچاره. اگر این معنای رحمان رحیم بفهمه گاهی به قبر نمیره. میگه که مهربان ذات کیسته؟ ثمره رحمان رحیم است که ما به یک الله از او کده مهربان ذات نیست. اگر انسان هر قدر گناه بکنه بازم مهربان ذات کیست؟ توبه ما را کی قبول میکنه؟ این دو صفت در بسم الله الرحمن الرحیم هم ذکر شده بود. اینجا چرا ذکر شده؟ در اونجا به خاطر ذکر شده بود که دلیل برای طلب استعانت بود. ما چرا استعانت از الله طلب بکنیم؟ کمک از الله، به خاطری که مهربان ذات دهنده کمک، کننده کمک کیست؟ الله رحمان رحیم است، از او خاطر طلب میکنیم. اونجا دلیل استعانت بود، اینجا دلیل چی است؟ حمد است. چرا حمد برای الله میگیم؟ به خاطری که رحمان و رحیم کیست؟ یک وجه. دوم وجه، رحمان و رحیم، رحمت دو قسم است، یکی رحمت ذاتی است، یکی رحمت صفتی است. رحمت ذاتی هم دو قسم است، یکی رحمت عام است، یکی رحمت خاص است. رحمت ذاتی عام کی را میگه؟ پیدا کردن کل مخلوقات، این رحمت ذاتی الله است و عام است، هر فرد کی پیدا کرده. آلی رحمت ذاتی خاص کی را میگه؟ در بین همین مخلوقات خود، در بین این مخلوقات ایتور کمال یا ایتور اعذار ذات برش دادن که از دیگه مخلوقات کده متمایز باشه، مثل انسان ها از دیگه مخلوقات کده متمایز. در بین انسان ها انبیاء علیهم السلام، اولیاء کرام، بندگان مؤمن مخلص یا از دیگه کده چیستن؟ ممتاز هستند. ایرا رحمت ذاتی چی میگه؟ خاص میگه. دوم قسم رحمت صفتی است. رحمت صفتی هم دو قسم است، یکی عام است یکی خاص. استعداد عام که ما بخوریم، بنوشیم، حرکت کنیم، زندگی کنیم، ایرا به کلگی الله داده. ایرا چی میگه؟ بگه رحمت صفتی عام. لیکن استعداد و قابلیت جداگانه، توفیق و ایمان برای رای خدمت دین به بعضی افراد الله داده. ایرا صفت رحمتی چی میگه؟ خاص میگه. در بسم الله بیان صفت رحمت ذاتی بود، در الحمدلله بیان صفت رحمت چی هست؟ صفتی است. چرا اونجا مقام ذات بود، اینجا مقام چی هست؟ بیان صفات الله است. پس اینطور معنا میشه که الرحمن زیاد مهربان، عام مهربان، صفتای عام به کل مخلوق میده. صفتای عام کدام است؟ به هر مخلوق قابلیت زندگی کردن، استعداد زندگی کردن برش داده. الرحیم که رحم کننده است، یعنی دهنده نعمت خاص است برای بندگان خاص خود. با چی چیز؟ نعمت خاص الله چیست؟ بگه بزرگترین نعمتش هدایت است که برای کسی هدایت نصیب میکنه. باز ده هدایت که کسی تنها مؤمن میشه، بعد از او میبینی که الله خصوصیت دیگر برش نصیب میکنه. یک نفر است تهجد میخونه، یک نفر از پولش 1 روپیش به جای مصرف نمیشه، یک نفر از حرکت گفتارش هیچ وقت به جای نیسته، همیشه در خدمت دین است. زبانش، یک نفر از قدم که میمونه برای خدمت دین است. این خصوصیت، این نعمت کی داده؟ الله تبارک و تعالی انتخاب میکنه. یک کسی است که همین صفات را نداره، مؤمن است لیکن زبانش دشنام و بدگویی میکنه، مؤمن است قدمش نعوذ بالله طرف راه غلط میره، گوشش گپی غلط میشنوه، زبانش تکلم به گپی غلط میکنه. این میسته که فرق و تفاوت در بین نعمتها وجود داره، یکی صفت نعمت عام و یکی هم صفت نعمت چی شد؟ خاص شد. این دوم دلیل شد برای کی؟ که الحمدلله است. کل صفتهای کمال مخصوص کیست؟ الله تبارک و تعالی است، رب العالمین که تربیت کننده کل مخلوقات است. الرحمن الرحیم که دهنده نعمتهای عام و نعمتهای خاص الله تبارک و تعالی است. مالک یوم الدین، پادشاه روزی چیست؟ جزاست، یعنی اختیاردار و متصرف کی است؟ بگوی روز جزاست. یوم الدین در اینجا یکی مالک است، مالک اختیاردار میگه، متصرف میگه، یکی ملک است یکی مالک است. فرق در بین هر دو وجود داره. اینجا یک قرائت ملک هم آمده،
مالک کسی رمیه که تصرف در افراد میکنه خو لیکن اختیار فروختن و گپا را نداره. مالک کسی است که تصرف داره، اختیار فروختن و بگوی خریدن و آزاد کردن و هم گپا را داره. ایره چی میگه؟ مالک میگه. در اینجا الله تبارک و تعالی مالک گفته به خاطر که اختیار الله سری مخلوقاتش عام است. ملک مردم از پیش مطالبه رزق و روزی گپا را نمیکنه. مالک مطالبه رزق و روزی را اما افراد مملوکش از پیش میکنه. ما از الله روزی را میخوایم یا نمیخوایم؟ اصلاح افراد سری مالک ضروری است. مالک باید هر چیزی که در زیر تصرفش است او را خوب نگاه کنه، به درجه کمال برسانه. سری ملک گپا نیسته که قوم عالی اصلاح بکنه. بله به مشوره طلب میکنه، از پیش مشوره میگیره، لیکن این ضرور نیست، واجب نیست. از دو خاطر کلمه مالک الله اختیار کرده. یوم سه معنا داره، گاهی مطلق روز میگه، گاهی شب و روز اردویش میگه، گاهی مطلق یک تاریخ و زمان میگه. مثل یوم بدر، روزی بدر. روزی بدر خو یک روز نبوده، چندین روز جنگ ادامه کرده به نام یوم یاد شده. اینجا مراد از یوم مطلق وقت است، یعنی در وقتی که پاداش داده میشه. اختیارداری امو وقت کی است؟ الله است. دین اگرچه معانی زیاد داره، دین به معنای انقیاد و تابعداری، دین به معنای قانون عمومی، دین به معنای سیاست، دین یک کلمه جامع است که شامل اطاعت و فرمانبرداری و هم مگی میشه. دین به معنای پاداش دادن. اینجا دین به معنای پاداش دادن است. مالک یوم الدین اختیاردار روزی پاداش دادن است. الله تبارک و تعالی اینجا سوم صفت خدا و دلیل سوم ذکر میکنه. دلیل سوم، الله تبارک و تعالی یک روز فرا میرسه که پاداش میده. معلوم شد که اعمال انسانی در دنیا همونطور هدر نیست، اما نوشته و ثبت میشه و مطابق از او پاداش داده میشه. آلی در اینجا الله تبارک و تعالی چرا خاص میکنه که اختیارات تنها در روز جزاست که روز قیامت است؟ در دنیا هم الله اختیاردار است. به خاطر او را خصوصی ذکر میکنه که اظهار مالکیت الله در اونجا خیلی واضح میشه. در دنیا خو مخلوق خودم مالکیت مجازی داده. ما و شما مثلا در این ورق ما تصرف میکنم، قاط میکنم، چیر میکنم، هر چیزی که سرش میکنم چی هست بگه؟ این در اختیار خودم است. لیکن اینمی ملکیت حقیقی است یا مجازی؟ موقتی است یا دائمی؟ پس معلوم شد که فرق بین ملکیت ما و ملکیت الله وجود داره. ملکیت الله حقیقی است، از ما چیست؟ مجازی. ملکیت الله دائمی است، از ما چیست؟ موقتی است. از همون خاطر است که الله خو مالک دنیا هم است، لیکن در دنیا به مخلوق خود یک نوع تصرف داده. اختیارداری الله خوب واضح به مردم نمیشه، اما در اونجا اختیارداری الله به مردم خوب واضح میشه. کسی نیست که خود برپانه، حرکت بکنه، صدا یا تلفظ بکنه. کلگی منقاد به کی است؟ لمن الملک اليوم. امروز اختیارات و پادشاهی برای کیست؟ همه مخلوق الله عاجز باقی مانده استاد است. کلگی اونجا اختیارات الله ظاهر میشه. پس اختیاردار روز جزا الله تبارک و تعالی است. از ثمره مالک یوم الدین چی است؟ تصورات غلطی که ناشی میشه از عقاید مردم که مردم در غلط فهمی میفته، قطع مالک یوم الدین مکمل رد شد. یک تعداد مردم میگه ما اگر عملی بد میکنیم، اگر ما کجروی میکنیم، خو لیکن ما بازم نجات یافته هستیم. چرا نجات یافته هستیم؟ به خاطر که کسانی وجود داره که واره الله اختیار داده سفارش ما را میکنه، سری الله میقبولانه. مثل که نصارا عقیده داره میگه عیسی علیه السلام خدا قربانی کرده برای گناه ما که هر قدر گناه بکنیم وقت چی است؟ معاف است. در بین مسلمان هم چون مردم پیدا میشه. یهود هم همه قسم ادعاها داشتن، گفت نحن ابناء الله و اولیاؤه. ما بچای کیستیم؟ بچای الله و چیست؟ اولیای الله هستیم. نعوذ بالله. لا لن تمسنا النار الا ایاما معدوده. برای ما آتش نمیرسه مگر یک چند روزی معدود که یک چند تنی ما گوساله پرستی کردن، دیگه ما تیکدار جنت هستیم. این تصور و پنداشت خیلی غلط و نادرست بود. از همون خاطر پشتی سر در سوره بقره همین پندارهای یهودا که به اساس دلیل نیست کل شرط میکنه، قباحت و خباستش بیان میکنه.
با تاسف که امین مرض سرایت کرده در بین مسلمان ها هم. در بین مسلمان هم یک تعداد، یک طایفه و طبقه نعوذ بالله خود معاف میدانه، میگه من سید هستم، دیگهش میگه من آخوندزاده هستم، دیگهش میگه من صاحب زاده هستم، دیگهش میگه من میازاده هستم، دیگهش میگه من ایشان هستم، دیگهش میگه من خوجه هستم. اینه کلگی معاف شد. یک گینه میامی بیچاره تو مانده ای، برو دیگه چو به سوخت جهنم توستی. قرآن اینطور تصوراتی که به اساس دلیل نیست ای را رد میکنه. نه پیغمبر علیه السلام به فاطمه رضی الله عنها چی میگه؟ که بخیز عمل بکو. بخیز چی بکو؟ من تو را نجات دادنی نیستم. وقتی که محمد رسول الله جگرگوشه و فرزند خیلی نزدیک خدا، خیلی دوست خدا که فاطمه زهرا رضی الله عنها است، او را نجات داده نمیتونه، خیر بابا و پدری تو چطور میتونه که تو را نجات بده؟ مردم خطا شده، شفاعت مفهوم و مقصدش نمیفهمه، از او خاطر در یک مصیبت دیگه واقع شده. میگه ما در خاندان اینی رقم هستیم، از او خاطر معاف هستیم. الله میگه نه، اختیارداری روز جزا کیست؟ اونجا حتی پیغمبر زبان شور داده نمیتونه بدون اذن من ذا الذی یشفع عنده الا. کدام کسی است که سفارش بکنه به نزد الله تبارک و تعالی بدون اجازه الله؟ کسی میتونه؟ کلا قطعا نمیتونه. از او خاطر تصور غلط انسان نکنه، عمل خود و عقیده خود درست بکن. اگر هر قدر بچه پیغمبرم باشی